کنه بیای بده یه آقا در بمینه یه دونه شکره آبلانم آبخور درها طبیعی و خونگی بفرمایید. اولین آبخور درها شهرداری طور شیرین ملک جونم داشت بفرمایید. سنتی آبخور درها یخان لاین تراش بازن گیرم بنده خدا آدم مطلع برو چشم داری؟ رون کیلوی چنده؟ فوق‌العاده‌ای است. یه پنیر فوق‌العاده‌ای. این چی داشت؟ این پنیرهای من اصلا هست. برچر بدید.
شدت نرمد این ماده است من طرفنا آقا بو دریا بدن استفاده نه شوالی بود خانم شجاعی امانی صدا کردی؟ بله صندلی میذاره اونجا تو دیگه رود چرخره دوتاش محسن
البته میگی دش واسه خریدش. این روزبرگشون چند؟
اینا